مغلطه دوراهی کاذب یا False Dilemma Fallacy. این مغلطه موقعی اتفاق می‌افتد که شخصی دو انتخاب پیش روی طرف مقابل قرار دهد، در حالی که گزینه‌های ممکن به دو مورد خلاصه نمی‌شود و انتخاب‌های بیشتری موجود است. مثال اول: سحر دیشب فربود توی تولد 24 سالگی نرگس نبود. حتما هنوز سرماخوردگیش خوب نشده. البته شایدم به خاطر اینکه تولد توی خونه دوست دختر سابقش برگزار شده بود نیومده. توضیح: در مثال بالا سحر بدون توجه به گزینه‌های گوناگونی که ممکن است دلیل نبودن فربود در تولد نرگس باشد، فقط دو گزینه را ارائه کرده است. در حالی که نبود فربود میتواند دلایل بیشتری از دو گزینه‌ای که سحر گفته داشته باشد. پس سحر دچار مغلطه دوراهی کاذب شده است. مثال دو: امیر دیروز توی کلاب هاوس طرف اومده به هم میگه قرآن سوزی میتونه دلیل موجهی داشته باشه. خب این مشخصه دیگه که طرف یا فاشیست و دنبال حزب مسلموناست یا بابت این کارش از یه جای پول گرفته. توضیح: امیر بدون در نظر گرفتن دلایل بسیاری که برای این کار میتواند وجود داشته باشد، فقط دو گزینه را برای این عمل محتمل میبیند و طرف مقابل بحث میتواند حتی با ارائه فقط یک گزینه خارج از این موارد به مغلطه امیر اشاره کند. پی‌نوشت: در این مغلطه ممکن است گزینه‌هایی که فرد مغالطه‌گر پیش روی طرف مقابل می‌گذارد به دو گزینه محدود نشود. به طور مثال اگر فردی سه گزینه را به طور مغالطه‌آمیز ارائه دهد، در واقع یک صراحی کاذب ایجاد کرده است که در این صورت فرد مقابل می‌تواند با آوردن راه چهارم یا بیشتر به مغلطه او اشاره کند. کاری از تیم جمهوری بی خدایان.